السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، انشالله که فردا روز جمعه، روز عرفه است. روز جمعه هر انسانی که کارخانه ما حجامه بیاید انشالله برای اونها یک قرآنی با زبان تاجیکی و هم با عربی تحفه کرده می شود. فقط به خاطر عید قربان همین قرآن ها در بعضی جا 2000 3000 تا 4000 همین قرآن ها می استند. هر انسانی که حجامه کنی میاد انشالله که براشون به خاطر عید قربان یک قرآن تحفه کرده میشه. نیکی از پیش از ازمتون خواهش لایک زیر کنین و یک کامنتر بنویسین قرآن کریم و انشالله که از کامنتر انتخاب میکنیم یکو کسی انشالله که قرآن تحفه میکنیم باذن الله به خاطر عید قربان. عید قربان برای هر یک کدوم شما انشالله که مبارک باشه و انشالله که عرفه را این 10 روزه که عرفه است انشالله استفاده بردین ذوالحجه را عبادت قتی الله سبحانه و تعالی طاعت عبادت کردگیتون قبول فرمایه و لیال عشر. این 10 روزه است که انشالله الله یک ساله متقدم و متأخر یک سال پیش و بعد انشالله که خدا گناه را میبخشه الله سبحانه و تعالی میسر بگردانه و فردا بتونین انشالله که روزه داری کنین تو اینکه انشالله که این یک روزه روزش انشالله که به یک ساله مبدل میگرده. خب الله سبحانه و تعالی هر یک کدیم ما شما رو نیابون باشه، با طاعت عبادتی الله باشین، در حق ما دعاگو باشین. یعنی دیدین که انشالله که به خاطر الله به خاطر عید قربان یک قرآن تحفه میکنیم هر انسانی که حجامه کنیم میاد و بسیاری داروها در ما عکس رفته است. یعنی انشالله میتونین که بیاین تا روز عید انشالله عکس رفته است. خب در امان الله. السلام علیکم.